درود به همه، خوش اومدید به نومین درس مقدماتی آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. بریم درس قبلی رو کامل کنیم، یعنی بحث سلکشن، و این درس سلکت رنج. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. خب طبق معمول اول بریم سراغ فاینال کات. گفتیم که با درگ کردن میتونید بخشی از کلیپ رو انتخاب کنید. زمانی که موس رو روی خط زرد سمت چپ قرار بدیم میبینید دو تا فلش ظاهر میشه که میتونیم به راحتی با چپ و راست کردن اون محدوده انتخاب شدهمون رو تغییر بدیم. اگه مدت زمان یک کلیپ طولانی بود میتونید با ادامه دادن درگ موس مابقی محدوده زمانی که میخواد رو انتخاب کنید و به صورت اتوماتیک محدوده انتخابی شما به پایین انتقال پیدا میکنه. برای اینکه بتونید محدوده زمانی نمایش کلیپ در پنجره براوزر رو کنترل کنید، روی این آیکون کلیک کنید و این بخش رو هر چقدر به سمت چپ بیارید محدوده زمانی نمایش کلیپ کمتر و هر چقدر به سمت راست ببرید بیشتر میشه. این کار باعث میشه تا بتونید به راحتی اون بخشی از کلیپ که مد نظرتون هست رو انتخاب کنید. این خط قرمزی که روی کلیپ ظاهر میشه همون پلی هد در تایملاین هست که هر جایی که اون قرار داشته باشه شورتکات آی به معنی اینپوت رو بزنید، یعنی ابتدای محدوده انتخاب رو مشخص میکنه و او اوتپوت انتهای محدوده انتخاب. تو درس قبل گفته بودیم که برای انتخاب تمام محدوده زمانی یک کلیپ از شورتکات X میتونید استفاده کنید و برای اینکه کل محدوده انتخابی رو دیسلکت کنید همراه با نگه داشتن آپشن X رو بزنید. بریم سراغ ابزار رنج سلکشن که در این بخش قرار داره. میتونید با کلیک کردن اون رو انتخاب کنید و یا از شورتکات R استفاده کنید. میبینید موس به رنگ قرمز در میاد و آیکون رنج سلکشن کنار اون ظاهر میشه. این ابزار روی تمام کلیپ ها عمل میکنه و میتونید بعد از اینکه یه محدوده رو انتخاب کردین با نگه داشتن موس در این قسمت دوباره اون رو مطابق پنجره براوزر تغییر بدین. اما زمانی که یه بخش رو با این ابزار انتخاب کنید و بعد دیلیت رو بزنید، فقط همون بخش از کلیپ پاک میشه و مابقی کلیپ ها که به تصویر اصلیتون لینک شدن سر جای خودشون باقی میمونن. این کار رو میتونید روی تایتل هم امتحان کنید و یا روی صدا. ابزار رنج سلکشن کارایی متفاوتی داره. مثلا این بخش از صدا رو انتخاب میکنیم و میخوایم فقط همین محدوده انتخاب شده لول صدای ما کمتر بشه. میبینید که به بخش‌های دیگه دست نمیزنه و فقط همین محدوده رو کنترل میکنه که میتونید با استفاده از شورتکات کنترل مثبت صدا رو زیاد کنید و با کنترل منفی حجم صدا یا لول صداتون رو کم کنید که حالا در درس مربوط به صدا گذاری این بخش رو بیشتر توضیح خواهیم داد. حالا اگه یک کلیپ رو انتخاب کنید میتونید با نگه داشتن کامند و زدن فلش سمت چپ روی کلیپ های دیگه حرکت کنید و در اصطلاح اونها رو سلکت کنید و یا با زدن فلش پایین میتونید کلیپ صوتیتون رو انتخاب کنید و به راحتی رو کلیپ های دیگه حرکت کنید. خب این هم از ابزار رنج سلکشن در فاینال کات. بریم سراغ پریمیر. تو درس قبلی گفته بودیم اگه بخواید یک کلیپی رو بیارین بین دو تا کلیپ دیگه قرار بدین و اینجا فضای خالی به وجود نیاد، باید همزمان با درگ کردن کامند یا کنترل رو نگه می‌داشتین و بعد کلیپ رو اونجایی که می‌خواستین رها می‌کردین. می‌بینید که به صورت اتوماتیک کلیپ بین این دوتا قرار می‌گیره و این فضای خالی پر میشه. این روش برای کم و زیاد کردن محدوده زمانی یک کلیپ یعنی ابتدا یا انتهای اون هم به کار میره. به طور مثال اگه بدون نگه داشتن کامند یا کنترل یک کلیپی رو کم کنید، فضای خالی این وسط به وجود میاد. زمانی که کامند یا کنترل رو نگه دارید دیگه اون فضا به وجود نمیاد. بریم سراغ ابزار سلکت تول که میتونید با کلیک کردن روی این آیکون به اون دسترسی داشته باشین یا با استفاده از شورتکات A. سلکت فوروارد رو انتخاب میکنیم. میبینید که موس به شکل دو فلش تغییر میکنه. این یعنی اینکه موس رو به هر بخشی از تایملاین که ببریم با کلیک کردن از اون بخش زمانی به سمت راست تمام کلیپ ها سلکت میشن و اگه بخوایم فقط یک لاین رو سلکت کنیم با نگه داشتن شیفت میتونیم این کار رو انجام بدیم. میبینید کلیپ هایی که صدای اونها باشون لینک هست هم انتخاب میشن. برای اینکه بتونیم کلیپ ها رو از حالت لینک خارج کنیم کافیه که روی این آیکون کلیک کنیم. حالا دوباره شیفت رو نگه دارید و فقط یک لاین رو انتخاب کنید. میبینید که دیگه صداها انتخاب نمیشن. اما ابزار سلکت بکوارد که میتونید اون رو با کلیک کردن روی این بخش انتخاب کنید یا با زدن شورتکات شیفت A.
کارکرد این ابزار دقیقاً مشابه ابزار قبلی هست، با این تفاوت که اون سمت راست رو سلکت می‌کرد و این سمت چپ رو. بعد از سلکت کلیپ ها به راحتی میتونید اونها رو جابجا کنید. حالا اگه بخوایم یک کلیپ رو از این مجموعه دیسلکت کنیم، دوباره باید ابزار سلکت رو با کلیک کردن روی این آیکون یا زدن شورتکات A انتخاب کنیم و همزمان با نگه داشتن شیفت روی کلیپ مورد نظر کلیک کنیم. حالا میتونیم تمام کلیپ ها رو جابجا کنیم و اون کلیپ دیسلکت شده سر جای خودش باقی میمونه. مشابه ابزار رنج سلکشن در فاینال کات میتونید با استفاده از شورتکات آی و او یه بخشی از محدوده زمانی تایملاین رو انتخاب کنید و با زدن دیلیت اون بخش رو پاک کنید. استفاده از شورتکات آی و او برای انتخاب محدوده زمانی برای خروجی گرفتن هم به کار میره که در درس‌های آینده توضیح خواهیم داد. اما اگه خواستیم یک لاین از تصاویرمون که در این محدوده انتخاب شده هست پاک نشه، کافیه که با کلیک کردن روی این بخش لاین مورد نظرمون رو غیر فعال کنیم تا زمان دیلیت کردن این لاین سر جای خودش باقی بمونه. برای آندو کردن میتونید از شورتکات کامند یا کنترل زد استفاده کنید و برای از بین بردن محدوده انتخاب شده میتونید با راست کلیک کردن روی این بخش و زدن کلیر این اند اوت این کار رو انجام بدید و یا با استفاده از شورتکات آپشن X در مک و آلت X در ویندوز. یه روش دیگه هم برای سلکت کردن کلیپ ها با حرکت پلی هد روی اونها وجود داره که میتونید با رفتن به منوی سکونس و انتخاب سلکشن فالوز پلی هد اون رو فعال کنید. حالا اگه پلی هد رو به سمت چپ یا راست حرکت بدین میبینید کلیپی که در لاین بالاتر قرار داره به صورت اتومات سلکت میشه. این ابزار بیشتر زمان اصلاح رنگ به کار ما میاد که در درس مختص خودش توضیح خواهیم داد. امیدوارم تا این جلسه از ویدیوهای ما رو دیده باشید و اگه براتون سوالی پیش اومد که ما توضیح نداده بودیم حتما برامون کامنت بذارید تا در ویدیوهای تکمیلی پاسخاتون رو بدیم. ویدیوهای ما رو با دوستانتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیوهای جدید زنگوله رو بزنید.